By the name of God, hello everyone and welcome to our online class. Lesson 27 درس 27 اسنک یک میان وعده. Exercise 1 exercise اول vocabulary ذخیره لغات. Part A بخش A. Look at the messy kitchen. نگاه کنید به آشپزخانه به هم ریخته. Match the two parts of each sentence. بسل کنید دو بخش از هر جمله را. Now listen and practice. پس گوش کنید و تمرین کنید. The chicken is E. In front of the ketchup. مرغ هست روبروی سس کچاپ. The jelly is G. Next to the mustard. مربا هست پهلوی مستارد یا سس مستارد. The ketchup is C. Behind the chicken. سس کچاپ یا گرجه هست پشت مرغ. The lettuce is B. No, the lettuce is H on a plate. کاهو است روی یک بشقاب. The mayonnaise is سس مایونز هست D. In the cabinet. داخل کابینت. The mustard is سس مستارد هست B. Next to the jelly. پهلوی مربا. The pepper is فلفل سیاه هست A. Next to the salt. پهلوی نمک. The salt is نمک هست F. Next to the pepper. پهلوی مرچ سیاه. Part B بخش B. What do people put on the food items below? میگه داخل غذاهای در پایین هستن مردم چی میریزن؟ Write two things for each item. دو چیز برای هر موارد بنویسید. Use words from part A. از لغات بخش A استفاده کنید or your own ideas. نظریه خودتان. به عنوان مثال داخل ساندویچ مستارد، لیتیوس، سالت، پپر هر چیزی و همجور غذاهای دیگه ایگز تخم مرغ، همبرگر، هات داگ میت هم گوشت. یعنی داخل از این غذاها مردم چی میریزن؟ اینا رو خودتون از بخش بالای نظری خودتون پر میکنید. Next page. Some, any, countable nouns and uncountable nouns. In this part we have a grammar. Adjectives of numbers یعنی چی؟ صفات عددی. We have some, any, a lot of, a few, a little. خب صفات عددی اینها جزء صفات عددی هستن. خب some برای چی استفاده میشه؟ some هم برای countable nouns استفاده میشه هم برای uncountable nouns. برای countable nouns که استفاده میکنیم چه معنا میده؟ تعداد معنی میده. و برای uncountable nouns که استفاده میکنیم چه معنی میده؟ مقداری معنی میده. به عنوان مثال I have some friends من تعدادی دوست دارم. There is some water میگه که مقداری آب هستم. و any هم برای countable noun استفاده میشه هم برای uncountable nouns. خب وقتی که برای countable noun استفاده میکنیم هیچ معنی میده ولی وقتی که برای uncountable noun استفاده میکنیم کدام معنی میده؟ به عنوان مثال We don't need any plates ما هیچ بشقاب نیاز نداریم. We don't need any help هیچ کمک نیاز نداریم. Are there any chairs کدام چوکی موجود هستن. Is there any juice کدام جوسی هستن. A lot of خب a lot of هم برای countable noun استفاده میشه هم برای uncountable nouns. برای countable nouns تعداد زیادی معنی میده. برای uncountable nouns مقدار زیادی معنی میده. به عنوان مثال They want a lot of apples آنها سیب‌های زیادی میخواهند. فاطمه drinks a lot of milk اسم غیر قابل شمارش. فاطمه drinks a lot of milk فاطمه مقدار زیادی شیر می نوشه. خب بعدیشی هسته a few هسته. a few فقط برای countable noun استفاده میشه یعنی ما a few را نمیتونیم برای uncountable noun استفاده کنیم. a few فقط برای اسمهای قابل شمارش استفاده میشه و معنیش هم چی هسته؟ معنیش کمی هسته. به عنوان مثال there are a few eggs
یعنی کمی تخم مرغ هستم و a little هم برای فقط برای uncountable noun استفاده میشه، یعنی اسمهای غیر قابل شمارش و یه هم کمی معنا میده. به عنوان مثال there is a little chicken. there is a little chicken. مقدار خیلی کمی از مرغ هستم. خب گرامر امروز ما adjectives of numbers بود، یعنی صفات عددی. صفات عددی some هسته، any هسته، a lot of هسته، a few هسته و a little. some هم برای countable noun استفاده میتونیم، هم برای uncountable nouns. any هم برای countable nouns، هم برای uncountable nouns. a lot of countable, uncountable. a few فقط countable nouns یعنی اسمهای قابل شمارش و a little هم فقط برای uncountable nouns اسمهای غیر قابل شمارش. خب there are some bananas. there are some bananas. تعداد موز موجود هست. there aren't any potatoes. there aren't any potatoes. کدوم کچالی موجود نیست. uncountable nouns برای اسمهای غیر قابل شمارش. there is some mustard. there is some mustard قبلا گفتم برای countable nouns تعداد معنی میده، برای uncountable nouns مقداری. there is some mustard مقدار سس موجود هست. there isn't any mayonnaise. there isn't any mayonnaise میگه که هیچ مایونسی موجود نیست. exercise 2 exercise دوم language focus تمرکز زبان part A بخش A. Wendy makes a sandwich. Wendy یک ساندویچ میسازه. listen and practice گوش کنید و تمرین کنید. I'm hungry من گشنه هستم. Let's make a sandwich. بیاین یک ساندویچ درست کنیم. Good idea نظریه خوبی هسته. I'm hungry too من گشنه هستم. There is some chicken here میگه که موجود هسته مقداری مرغ اینجی. Good خب I like chicken sandwiches من ساندویچ های مرغ خوش دارم. There is some mustard. there is some mustard مقداری سس مستارد هسته. but there isn't any mayonnaise اما هیچ مایونز نیسته. That's okay. mustard is fine. گفته خوبه مستارد خوبه. There is some pepper. گفته مقدار مرچ هسته. Oh no. oh نه. There aren't any potatoes. هیچ کچالویی نیسته. What? Potatoes on a sandwich? چی کچالو در ساندویچ؟ Sure. Oh look there are some bananas. گفته حتما نگاه کن موجود هسته تعدادی موز. What kind of sandwich is that? چه نوع ساندویچی هسته او؟ It is my favorite. این مورد علاقه من هسته. Do you want one? یکی میخوای؟ No thanks. نه تشکر. I'm not hungry now. ما حالی گشنه نیستم. Part B بخش B. Look at the photos. نگاه کنید به عکس‌ها. Write sentences with some or any. جملاتی بنویسید همراه some یا any. Then listen and check. سپس گوش کنید و بررسی کنید. به عنوان مثال There isn't any salt. There isn't any salt. هیچ نمکی موجود نیست. اینجا برای از اینا جمله میسازید با some و any. mustard سس مستارد. eggs تخم مرغ ها. chicken مرغ. apples سیب ها. cups فنجان ها. bananas کیله ها. ketchup سس. خوب این شما در تصویر میبینید که هسته یا نیسته. با some و any اینجا جمله میسازید. exercise 3 exercise 7 speaking. Think of your refrigerator. به یخچال خود فکر کنید. Tell a classmate به یک همسنفی خود بگین what is and what isn't in it. که داخلش چی هسته و چی نیسته. Use the words in the box or your own ideas. از لغات داخل جعبه یا نظریه خودتان استفاده کنید. به عنوان مثال there is some juice مقدار نوشیدنی یا آب میوه هسته. There isn't any water هیچ آبی نیسته. There is some ice cream مقداری بستنی هسته. There isn't any mustard هیچ سس مستاردی نیسته. Juice آب میوه. eggs تخم مرغ ها. milk شیر. ketchup apple سیب ها. meat گوشت. chicken مرغ. ice cream بستنی. mustard سس مستارد. water آب میشه. خب در این بخش
درباره یخچال فکر میکنید یا یک نگاه میندازید و سپس یک اسپیکینگ آماده میکنید درباره که داخل یخچال شما چی هسته و چی نیسته و بعدش صدای خود ریکورد میکنید و برای من میفرستین. For today it's enough. برای امروز همینقدر کافی هسته. ادامه درس شما ویدیوی بعدی.